سرخط خبرها. موج 14 عملیات وعده صادق 4 مقر تفنگداران دریایی آمریکا در دبی و امارات، بیش از 100 کشته و زخمی. سفارت آمریکا در ریاض توسط حمله پهپادی هدف قرار گرفت. و ترامپ: ضربات بزرگ واقعی ما به ایران هنوز آغاز نشده است. مشروع خبرها. موج 14 عملیات وعده صادق 4 مقر تفنگداران دریایی آمریکا در دبی و امارات، بیش از 100 کشته و زخمی. موج 14 عملیات دریایی وعده صادق 4 سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بامداد امروز طی یک حمله گسترده پهپادی و موشکی پایگاه هوایی آمریکا در منطقه شیخ عیسی بحرین را هدف قرار داد. در این حمله 20 فروند پهپاد و 3 فروند موشک به اهداف مورد نظر اصابت کردند و ساختمان فرماندهی اصلی و مقر پایگاه هوایی آمریکا را منهدم کردند و مخازن سوخت آن را با آتش کشیدند که توجه همگان را به خود جلب کرد. موج حمله توسط یگان پهپادی نیروی دریایی سپاه علیه پایگاه تفنگداران نیروی دریایی آمریکا در پایگاه عریف جان کویت آغاز شد. روابط عمومی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی اعلام کرده است که نیروی دریایی این نهاد در یک عملیات ترکیبی پهپادی موشکی یکی از محل‌های تجمع نیروهای منتسب به ایالات متحده را در شهر دبی هدف قرار داده است. در این بیانیه ادعا شده است که در زمان وقوع حمله بیش از 160 نفر از تفنگداران دریایی آمریکا در محل حضور داشتند و بر اساس برآوردهای اولیه بیش از 40 نفر کشته و بیش از 70 نفر زخمی شدند. با این حال تا لحظه تنظیم این گزارش مقام‌های رسمی در امارات متحده عربی و همچنین منابع رسمی ایالات متحده واکنشی درباره این ادعا منتشر نکردند و هیچ تایید مستقلی از سوی نهادهای بین‌المللی یا رسانه‌ای معتبر ارائه نشده است. سفارت آمریکا در ریاض توسط حمله پهپادی هدف قرار گرفت. رسانه‌ها به نقل از شاهدان عینی گزارش دادند که بامداد سه‌شنبه 12 اسفند ماه صدای انفجارهای بلندی در شهر ریاض عربستان شنیده شده. خبرگزاری رویترز به نقل از منبع آگاه گزارش داد که پس از انفجار ساختمان سفارت آمریکا در ریاض آتش گرفته. وزارت دفاع عربستان تایید کرده که 2 پهپاد به سفارت آمریکا در ریاض برخورد کرده است. در بیانیه‌ای که این وزارتخانه در ایکس منتشر کرده گفته است که این حمله به آتش‌سوزی محدود و خسارت جزئی به ساختمان منجر شده است. پیشتر وزارت امور خارجه آمریکا در بیانیه‌ای که شامگاه دوشنبه منتشر کرد از آمریکایی‌ها خواست که به دلیل خطرات جدی ایمنی از خاورمیانه هر چه زودتر خارج شوند. ترامپ: ضربات بزرگ واقعی ما به ایران هنوز آغاز نشده است. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا ساعت اولیه دوشنبه 11 اسفند در یک مصاحبه تلفنی 9 دقیقه‌ای با شبکه خبری CNN گفت که ما در آستانه زدن ضربه قوی به ایران هستیم و اشاره کرد که ضربات بزرگ واقعی ارتش آمریکا به ایران هنوز آغاز نشده است. ترامپ به مجری برنامه گفت ما به شدت با آنها ضربه میزنیم. فکر میکنم عملیات در ایران خیلی خوب پیش میرود. عملیات بسیار قدرتمندی است. ما بزرگترین ارتش جهان را داریم و از آن استفاده میکنیم. ترامپ در مورد مدت زمان ادامه جنگ اظهار داشت نمیخواهم شاهد طولانی شدن آن باشم. فکر میکنم 4 هفته طول بکشد و ما کمی از برنامه جلوتر هستیم. رئیس جمهوری ایالات متحده اشاره کرد که واشنگتن اقداماتی فراتر از اقدام نظامی برای حمایت از مردم ایران انجام می‌دهد و افزود بله ما در حال حاضر این کار را انجام می‌دهیم، اما در حال حاضر ما می‌خواهیم همه در خانه بمانند. وضعیت امن نیست. او نسبت به تشدید قریب الوقوع جنگ هشدار داد و گفت ما هنوز حتی شروع به ضربه زدن به آنها نکرده‌ایم. آماج بزرگ حملات هنوز انجام نشده است. ضربه بزرگ به زودی از راه می‌رسد.
ترامپ حملات ایران به چند کشور عربی از جمله بحرین، اردن، کویت، قطر و امارات را تاکنون بزرگترین تعجب توصیف کرد. وی در ادامه گفت: ما از حملات تعجب زده شدیم و با آنها گفتیم که ما موضوع را مدیریت می‌کنیم، اما آنها می‌خواستند بجنگند. آنها عمدتاً دور می‌ماندند، اما اکنون اصرار دارند وارد عمل شوند. رئیس جمهوری آمریکا افزود که رهبران عرب قدرتمند و باهوش هستند و هدف قرار گرفتن یک هتل و مجتمع مسکونی توسط ایران خشم آنها را برانگیخته است. این بود مهمترین خبرها تا این ساعت که تقدیمتان شد. تا درودی دیگر بدرود.